رحمان رحیم. سلام و درود خدمت دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه، سلامت باشین و در پناه خدا باشین. خب از اونجایی که سوالات رو من بررسی کردم، خیلی از سوالات متاسفانه تکراری هستن، یعنی تو کلیپ های قبلی اکثرا جوابشون داده شده و به خاطر همین گفتم بزن یک کلیپ بذارم در مورد تمرین رویاگردی. به هر حال تو خود سوالاتم این بود، میخواستم تو کانال آموزش بذارمش، ولی اینجا میذارم که بیشتر دوستان که علاقه دارن بتونم ببینم که چطوری بتونیم رویاگردی کنیم، به چه شکل رویاگردی کنیم، بتونیم خوابمون رو کنترل بکنیم، هر نقطه‌ای که بخوایم بتونیم بریم و رفته رفته این رویاگردی ما هم باعث بشه آگاهیمون نسبت به خیلی از مسائل بالا بره، یا حالا به قول عامیانه خیلی از رازها رو متوجه بشیم و کم کم بتونیم رویاهای صادقه بیشتری ببینیم. روشنه؟ خب ببینید دوستان، یه مبحثی که توی مسئله خواب و رویاگردی خیلی مهمه، کانالای خواب شما هستن. شاید دیده باشین یا شنیده باشین جایی شخصی که تجربه مرگ موقت داره، بعضیاشون میگن ما میریم وارد یک راهرو میشیم و این راهرو پر از درهای خیلی زیادی داره، مثل این حالت اینا کنیم، مثلا این حالا یعنی این راهروه و درهای مختلف. خب اینجا دو تا فرق هست، خوب توجه کنید. کسانی که تجربه مرگ موقت دارن وقتی وارد راهرو میشن با درهای بسیار زیاد، خب اونجا رو سفید رنگ میبینن، کاملا سفید نورانیه و درای زیادی داره و این درها بسته است. ببینید نکته اینجاست، همه درها بسته است برای کسی که مرگ موقت داره و اگرم بخواد دری رو باز کنه به اختیار خودش نیست، یعنی میخوان اون فرشتگان میخوان این ورود کنه به این اتاق، میتونه در رو باز کنه، حالا وارد اون اتاق بشه. حالا ما یه همچین راهروی رو داریم که تو مبحث بهش میگن کانال خواب، تو مباحث متافیزیکی بهش میگن کانال خواب. فرقش با اون راهرو چیه؟ فرقش اینه که رنگ کانال خواب مختلفه، امکان داره شما واردش بشی اونجا تاریک باشه، گرگومیش باشه، سفید باشه، آبی باشه، فرق میکنه. مثل داستان مرگ موقت و اون عالم برزخ که سفید رنگ راهرو نیست، اونجا فقط سفید رنگه تو عالم برزخ. برید کانال خواب، توی خواب شما رنگ متغیره. این یکی فرقاش. تفاوت بعدی که داره اینه که درهایی، حالا من اینجوری کشیدم یعنی مثل دره، خب شما دیگه اینو در ببینید درهایی که وجود داره، نکته اینجاست. ببینید این درها در مرگ موقت با اختیار خودت باز نمیشه، ولی در کانالهای خواب اینا با اختیار خودت یک باز میشه، دومی که بعضی از این درها کلا باز هستن. درسته؟ متوجه شدین تا اینجا؟ در کانال خواب بعضی از درها بازن. حالا چرا این در بازه؟ این نشان دهنده آگاهی شماست از اون مشکل یا اتفاقی که براتون افتاده و ازش رها شدید. در بازه. اگر رها نشده باشین در بسته است. یه مثال میزنم، حالا مثلا میگیم خشم، خب حالا هر چیزی میتونه باشه، هر چیزی میتونه باشه، مال دنیا، مثلا یه آدم بخیلی باشه، یه آدم حریصی باشه، یه آدم حسودی باشه، هر کدوم از این درا خب این درا مال یک خصوصیاته. اگر حسادت دیگه تو وجودت نباشه این در بازه. پس شما وقتی ورود میکنی به کانال خوابت در بازه. حالا من میخوام تو این کلیپ تمرینش رو بهتون بدم، ولی گفتم اولش قبلش توضیح بدم که کانال خواب رو بشناسید. این کانال خواب، حالا شاید بعضیتون هم خواب دیده باشین ها، مثلا تو خوابت رفتی توی راهروی پر دره. ما یه جای دیگه هم داریم که اونم قسمت
اصطلاحاً عالم برزخ میشه که تقریبا یه جورایی باید بگیم جزء حالا جهنم برزخ، یه همچین چیزی. همینطور راه رو ماننده پر دره، اینم داریم. اون یه نقطه دیگه است، 3 جایه. کاری ما با اون نداریم. کاری هم با اون راهروی نورانی که با قولن کسایی که مرگ موقت داشتن تجربه کردن، با اون هم کاری نداریم، چون ما اونجا نمیخوایم بریم اصلا. ما میخوایم وارد کانال خواب بشیم. اول شناختش که بهتون گفتم هر در مال یک خصوصیات، یک رفتار، یک منش شماست، اصلا در مورد زندگی شماست، تفکر شما، اخلاق شما، هر اتفاقی که تو زندگیت میفته، کوچکترین اتفاق تا بزرگترین اتفاق توی زندگیت. یعنی شما یک لیوان آب توی زندگیت هم بخوری، توی این کانالای خوابت پشت یکی از این درا ثبت شده. اون حسه چی بوده؟ ثبت شده. پس همش حسای بد نیست، حسای خوبم هست. خیرات، شادی، صبوری، خیلی چیزا کلن هست داخل این کانالای خواب. این کانال خواب خودی که شناختین مربوط میشه به چاکرای قلب شما و کالبد چاکرای قلبتون، کالبد ذهنی یا روان. من حالا یه چند تا تمرین میخوام بهتون بدم که بتونین خوابتون رو کنترل کنید، بتونین رویاگردی کنین. و یکی از تمرینات ورود به کانال خوابه که خیلی تمرین سختیه، ولی هر کس بتونه انجامش بده به یه آگاهی بسیار قوی میرسه و خیلی خیلی تغییراتی توی زندگیش به وجود میاد، توی دیدگاهش به وجود میاد. اون آگاهی که واقعا ازش صحبت میشه رو در کانالهای خوابش به دست میاره. چون گفتم بعضی از این دربها رو به آینده است، یعنی شما حتی میتونید بخشی از آینده هم ببینید. و تنها جای این کانال خواب، تنها جاییه که حتی اگر اون انسان تسخیر اجنه هم شده باشه، اونا به این قسمت به راه رو نمیتونن ورود پیدا کنن، به خود راه رو نمیتونن ورود پیدا کنن. پس خیلی نکته مهمیه. نهایت شما ترس داری، ترس تو وجودته، این در مال ترس و وحشت و استرسته. هر نوع رفتاری که اون لحظه ترس و وحشت بوده اینجا ثبت شده، نهایتش پشت این در بتونن ورود کنن، ولی توی راه رو نمیتونن. خیلی مهمه. خب توی این راه رو یک کالبد وجود داره. من قبلا یه بار گفتم ما 7 چاکرا داریم، هر چاکرامون یک کالبد داره، درسته؟ همون یک کالبد چاکرامون هم به 7 قسمت دیگه تقسیم میشه، یعنی 7 تا زیر مجموعه کالبداش میشه. خب در این کانال خواب، تو کانال خواب یک کالبد از شما اونجا هست، تو این راه روه. اصطلاح حالا ماورایی یا متافیزیکیش بهش میگن نگهبان کانال خواب. خود شما هستی. خب وقتی میری تو این نقطه با تمریناتی که حالا بهتون یاد میدم، با تمریناتی که انجام میدی، وارد این راهرو یا کانال خوابتون بشی، خودتو میبینی اونجا. یعنی دقیقا خودتی، بدون هیچ تغییری خودتو در اون نقطه میبینی و با خودت حرف میزنی. یعنی با اون کالبدی که اونجا حرف میزنی. اون کالبد شما رو راهنمایی میکنه در این کانال. مثلا شما میای بهش میگی این درب برای چی بازه؟ خب بهت اجازه ورود میدن، وارد این در بشی، وارد این قسمت بشی. حالا این قسمت میتونه یک دنیای به خصوصی برای خودش باشه، میتونه یک لحظه از زندگی تو ببینی، یک لحظه از زندگی تو میبینی. مثلا یه جایی داشتی یه کاری انجام میدادی، حالا یه کار خوب انجام دادی یا کار بدی انجام دادی، در اینجا ثبت شده و شما چون تونستی حالا یا توبه کردی یا جبران خسارت کردی یا اصلا یه کار خوبی بوده که کلی هم ثواب داشته و این کار شده جز اخلاق تو، وجودیتت، این درب دیگه باز شده. اونجا به تو نشون میده. کی بهت نشون میده؟ همون خود تویی، یعنی خودتی، همون کالبد خودتی به تو نشون میده و برات توضیح میده. تمریناتی که میخوام بدم آخرش میرسیم به این کانال خواب. پس تمرینات خیلی مهمه. تمرینات ابتداییشو انجام بدید
که این قدرت رو پیدا بکنین، بتونین به کانال خوابتون ورود پیدا بکنین. و هر کس، ببینین، هر کس تونست به کانال خوابش ورود بکنه، یک رویاگرد یا یک شخصی که میتونه برون فکنی انجام بده، برون فکنی حرفه‌ای، یعنی واقعا حرفه‌ای میشین تو این مسئله. آینده رو میتونین به راحتی مو به مو ببینید و خیلی بخشایی که اصلا حتی فکرش هم نمی‌کنین میتونین ورود کنید. ما اشخاصی رو داریم که رویاگرد هستن، رویاهای صادقه میبینن، ولی هنوز به کانال خواب خودشون ورود نکردن، اصلا تمرینی نکردن سرش، اصلا اطلاعی ازش ندارن خیلیا. پس خیلی مهمه. خب بعضی از این درا میبینی بسته است، اونجا دیگه باید بپرسید چرا این در بسته است. چون در باید باز باشه در کانال خواب. هرچی درای بیشتری باز باشن، شما به درجه عالیه و تکامل بیشتری رسیدی، آگاهیت بیشتره، درکت از زندگی بیشتره. متوجهین؟ خیلی فرق میکنه قضیت. اون دری که بسته است، مثلا اونجا از اون اجازه میگیری، از خودتی دیگه، کالبد خودتو هستی، اجازه میگیری که این در باز بشه و تو آگاهی ببینی مشکل کجای کاره. و اینا همه مربوط به خودت میشه دیگه. اون اجازه رو بت میدن. حالا میگم اینا همه بستگی داره شما برای ورود یه سری تمرینات باید داشته باشین. اجازه رو بت میدن و بت نشون میدن آقا این اخلاقت یا این ظلم کردنت یا این حرکتت یا این تنبلی که داری هیچ کاری انجام نمیدی، این باعث شده تو در این مقطع مثلا بره زمانی گیر کنی، فقط سنت داره میره بالا، نتونستی این مسئله رو رها بشی ازش و به خاطر همین درهای دیگه به روی تو بسته شده، به خاطر همین یه سری درهای آینده به روی تو بسته شده. این آگاهی ها رو به شما میدن و خیلی جالبه، خیلی جالبه. هر کسی بتونه به اون درجه برسه فوق العاده است. تا اینجا شما متوجه شدین دیگه. و در این راه رو هیچ موجودی نمیتونه ورود کنه، هیچ موجودی. یکی از خصوصی ترین جاهای ذهنه و کسی نمیتونه اونجا ورود بکنه. مستقیم هم زیر نظر فرشته نگهبانتونه یا همون فرشته راهنما یا هادی، فرقی نمیکنه. خب برای اینکه این تمرین رو ما بتونیم انجام بدیم، یه رویاگرد خوب بشیم، اولین تمرین به چه شکله؟ شما باید 2 دونه سنگ داشته باشی. این سنگا میتونن کوچیک باشن، میتونن بزرگ باشه، هیچ فرقی نمیکنه. خب هر چقدر، حتی اگر ریزم بود، این قدم بود، هیچ اشکالی نداره. 2 دونه سنگ میخوای. این سنگا رو 24 ساعت توی گلاب میخوابونی، خب، و روشون هم آیت الکرسی میخونی که هر سنگینی دارن از روش برداشته بشه. حالا آیت الکرسی و چارغل هر کدوم یک بار. یه لیوان آب و گلاب میخوری، سنگاتو میذاری داخلش، خب، تا این قشنگ پاکسازی بشه. بعد تمرین رو شروع میکنی. شما جایی که میخوابید، حالا تو اتاقی دارین واسه خودتون، تو سالن میخوابید، هر جایی که میخوابید، اون جایی که میخوابی، نه اتاق بغلی یا یکی از اتاقای خونه، یه برگه ای رو میاری روی اون، کوچیک باشه، مثلا حالا این اندازه، خب، روی این برگه مینویسی من خواب هستم. خب من خواب هستم، روی این برگه مینویسی و توی اون اتاق بغلی، حالا سالونی، هر جایی هست، اینو میچسبونی، یه گوشی میچسبونیش به دیوار. خب و این 2 سنگا شما بعد از اینکه از گلاب و اینا در آوردی، این 2 سنگا رو تو دستت میگیری، چشماتو میبندی و شروع میکنی دم و بازدم. نفس میکشی، میری بیرون. خب این نفس میکشی و به این سنگ ها انرژی میدی. تصور میکنی دستات آبی شده، حالا هر رنگ، آبی، کمرنگ، پررنگش فرقی نمیکنه، آبی شده و یک انرژی آبی رنگی توی این سنگا دادی. خب و همون موقع که چشمات بسته داری تنفس میکنی، اعلام میکنی، یعنی میگی، به زبون میگی من از خداوند بزرگ مرتبه خواهان هستم که بتونم از طریق این سنگ ها
رویاگردی آگاهانه انجام دهم و هیچ موجودی در این عالم اجازه نداره از انرژی این سنگ ها استفاده کنه و از خداوند میخواهم که اجازه بده به فرشته نگهبانم یا فرشته راهنماام که در این مسیر به من کمک کنه. تموم شده. این جمله رو میگی همونطور که چشمات بسته و دم و بازم هست که انجام دادی، این جمله رو میگی، دوباره یه چند تا دم و بازم میکنی، انرژی آبی میدی توی سنگات. این سنگا میتونه هر چیزی باشه، انگشتر نمیتونه باشه، ریگ و این چیزا هم نمیتونه باشه، باید یه سنگی باشه که انرژی رو بگیره. حالا هر چی باشه فرق نمیکنه، کوارتز باشه، آماتیس باشه، عقیق باشه، هر چی باشه. حتی اگر نگین انگشتر دارید ولی روش نباید ذکر نوشته باشه، مثلا یه نگین خالی، اون نگین رو بذارید کف دستت، روی ذکر ننوشته باشه. خب این برگه رو شما نوشتی من خواب هستم، توی اتاق بغلی چسبوندی به دیوار، درسته؟ این سنگ تم میای میذاری کنارش، حالا پایینش هر جا که هست، نزدیک این برگه میذاری. یکی از اون سنگا، یکی از این سنگا میمونه پیش خودت. خب شبا که میخوابی، میخوای بخوابی، این سنگو میذاری توی دست راستت، دستتو میبندی، حالا یا بازم باشه فرقی نمیکنه، و قبل از خواب ببین دیگه چشمات باید سنگین شده باشه. خب شروع میکنی میگی من امشب میخوام رویاگردی کنم، یک رویاگردی آگاهانه، و میخوام برم پیش اون سنگی که تو اتاق بغلیه، یعنی این سنگی که زیر کاغذ گذاشتی تو اتاق کناری. خب میگی میخوام برم پیش اون اتاق بغلی و سنگی رو که گذاشتم اونجا اتاق بغلی رو ببینم. یه نکته که من یادم را بهتون بگم، اون اتاق بغلی رو باید خوب نگاه کنیم، به در و دیوارش. موقعی که بیداری سنگو گذاشتی به در و دیوار نگاه میکنی، همه چی تمام جزئیات رو خوب چک میکنی، تو ذهنت بمونه. بس آگاهی دیگه، این باید قشنگ چک بکنی همه چی رو. خب دراز کشیدی، شروع میکنی دم و بازم هم زیاد نمیخواه انجام بدی، نهایتش یه 10 بار، و توی ذهنت هی تکرار میکنی، میگی من امشب یک رویاگردی آگاهانه دارم یا یک خواب آگاهانه دارم و میخوام برم تو اتاق بغلی، برم پیش اون سنگ دومی رو ببینم. همین، و میخوابی. خب قاعدتاً روز اول اتفاق نمیفته برای خیلیا، خب یعنی زمان میبره. کسانی که تمرین 7 چاکرا انجام دادن یا مراقبه های مختلف دارن احتمال داره شب اول خوابو ببینن، احتمال هم داره نه شبای دیگه. اینو باید 7 روز تکرار کنید و خیلی خیلی مهمه که این اتفاق برای شما بیفته. یعنی شما وقتی خوابت میره، یهو خواب میبینی تو مثلا تو خونت هستی، تو اتاقتی، و باید توی خواب بری اون سنگه رو ببینی، اون برگه که نوشتی من خواب هستم رو ببینی. این خیلی نکته مهمیه، باید بری ببینی. این میشه یک رویاگردی هدفمند. یعنی شما از حالا، کسانی که دوست دارن یاد بگیرن، از حالا هر شبی که میخوای بخوابی قبل از خوابت 1 دم و بازم، 2 جملات مهم رو میگی. من میخوام خواب آگاهانه ببینم و اتاق بغلی رو برم نگاه بکنم. من توی خوابم آگاهیم کامله. من میدونم خواب هستم. همه اینا، من توی خواب آگاهیم کامله. توی خواب هیچ فراموشی به من دست نمیده، یا توی خواب حافظه قوی دارم. از این جملات، اینا رو قبل خوابتون باید بگید تا بری تو اتاق بغلی اینو ببینی، اون نوشته رو ببینی. خب یکی از نکات، توی خواب احتمال داره شما اون نوشته رو نتونی بخونی، ولی میفهمی یه چیز اینجا نوشته، شاید اون موقع خوب متوجه نشی. خب پس 7 روز پشت سر هم این تمرین رو انجام میدید. اگر براتون اتفاق افتاد فوق العاده است، میرین تمرین دوم. اگر نه 1-2 روز به خودتون استراحت میدید، بعد دوباره شروع میکنید، دوباره این تمرین رو شروع میکنید. باید بریم ببینینش، این هدفمنده این قضیه.
چون بخوایم وارد کانال خواب بشیم دیگه باید جوری بشیم که هر جا که میخوایم بتونیم به راحتی برید. خب بعد از اینکه شما این خواب رو دیدی و رفتی سنگ دومی رو در اتاق بغلی دیدی، اصلا مهم نیست توی خوابت اتاق بغلی تاریک باشه، روشن باشه، هر شکلی که باشه اصلا مهم نیست و شما میری سنگ رو میبینی، برگرم میبینی. وقتی دیدی برمیگردی توی جسمت، همون موقع اعلام میکنی، میگی من میخوام برگردم توی جسمم بیدار بشم و بیدار میشی. این از خواب. گفتم این تمرین رو انجام بدیم برون فکنیاتون هم قوی تر میشه. حالا تمرین دوم، سنگ رو دیدی اوکی شد، میری رو تمرین دوم، یعنی هفته دوم اصطلاحاً. تمرین به چه شکله؟ شما یک عکسی رو، یه مکانی که دوست دارید برید اون نقطه، عکسش رو توی گوشیتون نگاه میکنید، یا حالا چاپش کردین عکس هر جوری دارید. یه مکان باید باشه یا یه شهری باشه، مثلا یک میدونی توی شهری یا خونه یک از فامیلاتون. انسان نباشه، شخص نباشه، عکس شخص رو نگاه نمی کنی. این برای تمرینات رویاگردی اصلا خوب نیست. احتمال داره اون شخص سنگین باشه، تو رویاگردی اذیت بشید. سنگین روت نمیفته، اذیت میشی. پس چی شد؟ یک عکس، مثلا یک میدونی توی شهریه، یه پارکی توی یه شهری که دوست داری، یا یک زیارتگاهی، فرقی نمیکنه، هر جایی که دوست دارید عکسشو نگاه میکنی و میگی خدایا بار الها به من اجازه بده در خواب آگاهانه به این نقطه ورود بکنم و از فرشته نگهبانم میخوام که کمکم کنه. مثل همون سنگی که تو اتاق بود همون جملات میگی و یه دم و بازدمی هم انجام میدی قبل خوابت که به اون نقطه آلفا برسی، ورود کنی تو خلسه و میخوابی. عکس هم نباید تغییر کنه، یه عکس ثابتی باید باشه، نباید اصلا تغییر کنه تا بری اونجا. تو مراحل بعد که حرفه‌ای تر شدین، بله دیگه هر عکسی باشه نگاهش میکنی، شب میخوابی، درجا میره اون نقطه. پس عکس تغییر نمیکنه. تمرین دومتون چی شد؟ شد یک مکان دیگری که برید، یعنی خارج از خونه خودتون. خواستیم برگردید، اعلام میکنی همون موقع، میگی من میخوام برگردم توی جسمم و بیدار بشم و آروم برمیگردی. ببینید توی این خواب ها، توی این رویاگردی ها تنشایی به وجود میاد. خب هر انسانی، یکی میبینید توی دنیای انسانی آدم شجاعیه ولی تو اون حالت میبینید ترس میاد سراغش، یه چیز طبیعیه. خب اینجوری نیست فکر کنید اونجا هم مثلا تو رویاگردیتون قرار اتفاقی براتون بیفته. نه، اتفاق زمانی میفته که بهش فکر کنی، ترس اینو داشته باشی. الان میری یه موجودی رو میبینی، این ترس برای تو اتفاقی که نمیفته در کل، باعث میشه یه موجودی رو ببینی، باعث میشه به جای اون اتاق بغلی که بری این سنگ رو ببینی از یه جای دیگه سر در بیاری. چرا؟ چون ذهنت همش درگیر یه جای دیگه است. پس باید یاد بگیری ذهنتو متمرکز کنی. این تمرین سنگ برای اینه که ذهن شما متمرکز بشه، برای اینکه یه جوری بشه که توی خواب به هر نقطه‌ای که میخوای بتونی بری، نه اینکه مثلا اینور بری. اشکال هم نداره ها، اگه روزای اول جاهای دیگه هم دیدین اشکال نداره. مثلا شما میخواین سنگ رو تو اتاق بغلی ببینی یا عکسی رو که بهتون نگاه کردی دوست داری، علاقه داری بری اونجا رو ببینی. خب میدونی توی خواب اونجا نیستی، اصلا اونجا نرفتی. برای همون لحظه باید اول این دوتا دستاتو به هم بمالی. خب که بدونی، برای کسایی که نمیدونن خوابن یا خواب نیستن، دوتا دستا رو به هم میمالی، یعنی به دستات نگاه میکنی یه کار میکنی. اگر خواب باشی فرق میکنه، مثل دنیا انسانی نیست، پس سری متوجه میشی. به خاطر همین میگم. و بعد چشمتو آروم میبندی، میگه آقا من میخوام برم خونه خودمون تو اتاق بغلی سنگو ببینم. چشمتو باز میکنی، روبرو سنگی. پس چی شد؟ اگر جای دیگه رفتید که مد نظرتون نبود، به خاطر مشغله فکریتون یه جای دیگه رفتین، در همون خواب یه چشم رو هم میذاری، میای اعلام میکنی من میخوام برم فلان جا به جا میشی، چشم باز میکنی اونجایی. این از این. پس تمرین دوم شد عکسه. حالا تمرین سوم میشه کانال خواب.
پس چی شد؟ شما تا قبل از این تمرین سنگ و عکسه اصلا روی کانال خوابتون زوم نمیشید. متوجه این دوستان؟ شاید مثلا حالا یک لحظه اونجا رو ببینی، این به درد نمیخوره. باید بقولن وقتی ورود میکنی اونجا قشنگ بتونی صحبت کنی و حرف بزنی و آگاهی رو بگیری. اون چیزایی که میخوای بدونی اینا این هست. بعضی هستن هم میگن رازای جهان هستی، رازای جهان هستی. برین توی کانال خواب خیلی چیزا رو یاد میفهمید. چون ما روحمون بقولن همه انسان ها روحاشون قدیمیه، همه چی رو میدونه از جهان هستی. شما وقتی به اینجا ورود بکنی خیلی چیزا رو میفهمی از این دنیا، از عالم، از ابعاد دیگه. چون روح ما تجربهشو داره و یکی از همین درا میشه و چند تا از همین درا میشه. یعنی شما میتونی به گذشته چی بوده رو زمین، آینده چیه، لایه های موازی چه داستانایی هست، همه اینا تو کانال خواب میتونی متوجه بشی اگه حرفه‌ای بشی توش. و زمان هم نیاز داره ها. اینجوری نیست که فکر کنین مثلا تو 6 ماه خیلی حرفه‌ای میشین تو این مسئله، یعنی همه درا رو باز میکنین. نه، اینجوری نیست. مثلا اینجا میان به شما میگن شما حسادتت باعث شده پیشرفت نکنی. حسادتت اصلا یه دری رو بهت نشون میدن، در رو برات باز میکنن، دره که باز میکنن هم باز خودتو میبینی ها. خودتو میبینی که داری اون کار رو انجام میدی. مثلا نشستی تو خونه داره قصه میخوری، مثلا افسردگی تو میبینی، میگه همونجا بهت نشون میدن، میگن این افسردگی 5 سال تو رو از زندگی عقب انداخت. یا مثلا بهت نشون میدن این تنبلی که نمیری سر کار، هی میگی این کارو حقوقش کمه، اون فلانه، هی بهونه میاری. اینجا بهت نشون میدن، میگن نگاه کن مثلا 10 سال از اون چیزی که قرار بود به دست بیاری عقب افتادی. اینا هم تو کانال خواب میتونین متوجه بشین. یه چیز حرفه‌ایه دیگه. اگه کسی واقعا علاقه به این مسائل داره روی این مسئله تمرین کنه. حالا تمرین خود کانال خواب به چه شکله؟ بعد از اینکه حالا جاهای مختلف رفتین، اون تمرینات کردین، کنترل رو به دست آوردین، خب برای ورود به کانال خواب حتما باید ذکر یا یادم رفت، یا قدوس رب، یا سبوح و یا قدوس رب الملائکه و الروح، یا سبوح و یا قدوس رب الملائکه و الروح. این ذکر رو باید حداقل روزی 101 بار بگین. اشخاصی که چله با هم دیگه میگیرن، مثلا یه چله ورش یا ذکر، یه چله دیگه همزمان با هم ور میدارن، ختم با هم ور میدارن، یکم شلوغ بازی در میارن تو این مسائل، اینا نمیتونن به کانال خواب ورود کنن. چرا؟ چون حاله بدنشون ضعیفه. متوجهین؟ ورود نمیتونن بکنن. پس باید آرامشتو حفظ کنی، توی ذکر و گفتن شلوغ بازی در نیاری، 10 تا چله همزمان ورداری و اینطوری نباید باشه. آرامشتو داشته باشی تا جایی که میتونی ذهنتو آروم نگه داری. ذکر یا سبوح القدوس رب الملائکه و الروح روزی 101 بار میگی و تا یواش یواش این روح تو کالبدت هی سبک و سبکتر بشه. و اینجا درخواست میدی به خدا قبل از خوابت یاد بگیرین دوستان، وقتی میخوایم بخوابید، اگه میخوایم مخصوصا تو این کانال ورود کنید، خب، یا برون فکنی خوب داشته باشین، قبل از موقعی که میخوابی، دراز کشیدی دیگه، الان میخوای بخوابی، از خدا میخوای بارالله و پروردگارا من میخوام به کانال خوابم ورود بکنم و از خداوند بزرگ مرتبه و یکتا میخوام که از فرشته نگهبان من یا فرشته راهنمای منو به کانال خوابم ورود بده. و من فقط برای کسب آگاهی میخوام وارد کانال خواب بشم. و چی شد؟ فقط برای کسب آگاهی میخوام وارد کانال خواب بشم. و حالا یه چند تا دم و بازم هم انجام میدی و دیگه چشماتو میبندی، حالا میخوای بخوابی دیگه. این حین خوابیدن سعی کن این ذکر رو بگی، یا سبوح و یا قدوس رب الملائکه و الروح. آروم آروم برای خود بگو تا خوابت بره. خب خیلی وقتا احتمال داره که نبینی دیگه تا یواش یواش راه بیفتی.
و باید هم استراحت بدی. مثلا هر هفته 2 روزشون نباید انجام بدی، ولی 7 روز پشت سر هم میتونی. هر شب هم باید درخواست بدی از خداوند بخوای. خب و توی ذهنت حالا یه وقتایی که بیداری نشستی توی خونت، مثلا توی خونه خودت تصور کن، مثلا پیش خودت بگو مثلا یه راهروی نورانی، خودم ایستادم تو راهرو، خب با خودم صحبت میکنم. یه نکته هم بگم، احتمال داره غیر از خودتون، یعنی خودت که میبینی، یه صدای دیگری هم بشنوی. اون صدای فرشته نگهبانته که معمولا هم کنارت حسش میکنی، حس میکنی یکی هست همراهت، میدونی؟ احتمال داره صدای اونو بشنوی. و نکته مهم، اونجا صحبت کردن با زبان نیست، یعنی دهن اینطور تکون نمیخوره، مفهومیه، درکیه. حالا میان شب بگن تلپاتی، درکی هستن، مفهومیه. نگاه همدیگه میکنید، خودت نگاه خودت میکنی دیگه، دقیقا خودت تو هستی. حالا اگر رفتین تو کانال خواب و خودتونو، یعنی توی این راه رو خودت با لباس های پاروپوره، با لباس کثیف دیدی، این خیلی بده. این یعنی اینکه روحت خیلی اذیته، یعنی اینقدر این ذهنت درگیره که روحتو داغون کردی. پس این خوب نیست دوستان. اگر همچین اتفاقی براتون پیش اومد، لطفاً خواهشاً یکم برای روحتون، جسمتون وقت بذارید اگر همچین چیزی رو دیدید. خب اگر نه، معمولا خودتو میبینی با همون لباسات، ولی مثلا حالا یه وقتایی که اونایی که خیلی پیشرفته ترن، یعنی روی نفس خودشون خیلی کار کردن، اونجا خودشونو با لباس سفید میبینن. حالا لباس سبز، آبی فرق نمیکنه، کرمی، قهوه‌ای، همه اینا خوبه، یک رنگ خوبه، ولی احتمال داره مثلا میگم با لباس کثیفی خودتو ببینی اونجا و حتی مثلا اخم کنی برای خودتی، اصلا خودت داری میبینی، دقیقا خودتی بدون هیچ تغییری، چهرهت، صورتت، همه چی خودتی. حالا یک نکته دیگه، اگر احیانا ورود کردیم به کانال خوابتون و خودتون رو بچه دیدید، یعنی اینجا مثلا من با این سنم برم اونجا بچگی های خودم رو ببینم، یعنی یه سن پایینی از خودم رو ببینم، این یعنی این که شما کلن یک بیماری روحی خیلی بدی پیدا کردی. یعنی چطور؟ یعنی توی زندگیت خیلی بیماری های روحی متعددی رو تجربه کردی. 10 بار افسرده شدی، میدونی، 10 بار شکست عشقی داشتی، 10 بار نمیدونم از این اتفاقات، بی پولی، نمیدونم حالا شرایط جامعه، شرایط فشار بهت آورده، خیلی بیش از اندازه بهت فشار آورده که خودتون اونجا مثلا به صورت یه بچه میبینی. یعنی که یک سری رشدار نداشتی. حالا همون بچه هم میگم اگر مثلا 1 ماه رو خودت کار کنی، 2 ماه کار کنی، درست میشه، بزرگ میشه. اگر مثلا با لباس کثیفی بودی، مثلا لباس تیکه تیکه، یه تیکه آبی، یه تیکه قرمز به هم دوخته شده، میدونی، یه همچین لباسی بود، اینا واقعا خوب نیست. اینشون دهنده اینه که روحت اذیته، روحت خسته است. بحث 1-2 روز هم نیست، بحث 1 هفته نیست، بحث 1 عمریه. این روح خسته شده، باید وقت بذاری برای خودتو دریابی این داستان. خب اگر لباستون در اینجا سفید بشه با خطهای طلایی، یعنی برید تو کانال خوابت ورود کنی، خودتو ببینی لباس سفید و بلندی پوشیدی که خطهای طلایی داره، خب اینجا شما یعنی دیگه قدرت خیلی بالایی داری تو مباحث برون فکنی، کنترل خواب، ورود کردن تو خواب دیگران، بردن کالبد کسی دیگه تو منطقه دیگه. یعنی دیگه اینجا تمام این درا بازه، یعنی تمام این درا دیگه بازه اگر اون رنگ باشه. پس راهرو رو برای خودتون تصور کنید، مثلا تو ذهنت نشستی، تصور کن تو راهروی روبرو خودت نشستی که راحت‌تر بتونی ورود کنی به اون نقطه. ببینین دوستان، مباحثی که به احساسات آدم مربوط میشه رو خیلی باید روش کار کنید، مثل حالا چیزای بدش دیگه، مثل حسادت، مثل نفرین، مثل تنبلی. کسایی هست آدم تنبلیه، کار نمیکنه، فقط بلد غر بزنه، کار نیست، نمیدونم چیه، بدبخت شدم، بیچاره شدم.
اینا کانالای ذهنیشون یا کانال قلبشون اینا یک مشکل داره. خب کسایی که حسود هستن، کسایی که به راحتی دیگران رو قضاوت میکنن، بعدش هم مثلا میاد میگه مردم نتیجه رو بگن دیگه خود تو الان داری طرف قضاوت میکنی بدونی که بشناسی. کسایی که با زبونشون دیگران رو اذیت میکنن، مثلا یه تیکه میندازن، اینا باید رو خودشون کار کنن که بتونن تو این کانال ورود کنن. و واقعا اگر میخواین خیلی چیزا در مورد جهان هستی رو یاد بگیرید، برین تو این کانال. چیزایی اونجا یاد میگیرید که حد و اندازه نداره. اینو جدی بهتون میگم. و چطوریه مثلا توی خوابت شما احتمال داره یه در یا دو در رو تجربه کنید دیگه، مثلا دیگه میره تا 1 ماه دیگه، خب دوباره برات اتفاق میفته. اوایلش تمرین داری میخوای بری اونجا، بعدش اتوماتیکال برات میفته. و نکته خیلی مهمی اینه، اگر برای اولین بار ورود کردین و دری رو برای شما باز کردن دیدید، یا اصلا در باز بود اونجا رو دیدید، خب اون اتفاق رو برای کسی تعریف نکنید. حالا بعدش دیگه مثلا خیلی حرفه‌ای شدی رفتی جلوتر، اشکال نداره، ولی اینو برای کسی تعریف نکنید. خیلی نکته مهمیه، چون اگر تعریف کنید احتمال داره دیگه بهت اجازه ورود به کانال خوابتو ندن. این از این. ذکرش رو روز 101 بار بگین. سعی کنین ذهنتون رو آروم نگه دارین. هر وقت عصبی میشین شروع کنین دم و بازم انجام بدین. نکته بسیار مهمیه، اون سنگایی که میذارین داخل خونتون برای تمرین، فقط 1 نفر میتونه ازش استفاده کنه، همزمان 2-3 نفر نمیتونن دست به این سنگ بزنن. این اشتباه، انرژی قاطی میشه، هر کسی سنگش مال خودشه. پس این نکته مهم هم رعایت بکنید. و همینا چیزایی که از تمریناتشو که بهتون گفتم. و ببینید دوستان، اگه میخواین یک موقع خواب حالا برونفکنی یا رویاگردی راحتی داشته باشید، سعی کنین لباسی که میپوشین چسبون نباشه، لباستون کم آزادتر باشه. حالا مخصوصا اگه بتونین رنگ سفید بپوشید که دیگه عالیه. حالا هر لباسی پوشید فقط سفید باشه، یکم گشادتر باشه، چسبون نباشه. این نکته که بسیار مهمه، حداقل 1 ماه نباید پنیر بخورید، پنیر اصلا نخورید. ماستم تا جایی که میتونید کم بخورید. کره اصلا نخورین تو این 1 ماه، خب چون تا کانال سبک بشه. پنیر کلن کسانی که زیاد پنیر میخورن، اینا کانالای خوابشون اکثرا مشکل داره، یعنی کالبداشون نمیتونن راحت خروج پیدا کنن، راحت اینور اینور برن. 1 ماه سعی کنید این کار انجام بدین. مورد بعدی خوردن قهوه است. خب اگر قهوه خور هستین، روزی 1 فنجون بیشتر نخورید، اونم توی روز. اصلا از غروب آفتاب به اونور دیگه قهوه رو نخورین، چون اختلال توی خوابتون ایجاد میشه و نمیتونین راحت این تجربه رو به دست بیارید. و فرقی هم نمیکنه حالا شب بخوابین روز بخوابید، تمرینتون رو میتونین انجام بدین. عود و بخور و شمع و این داستان هم اصلا روشن نکنید. باز تکرار میکنم، توی عکسی که نگاه میکنین گفتم یه مکانی میرین تو اون مکانه. خب میگم مثلا یه پارک، میخوایم برین این پارکه، عکس مکانی باشه، جایی باشه، عکس شخص رو نگاه نکنید. اگه سنگین باشه سنگینتون میکنه ها. یه نکته بعدی، توی هیچ انسانی نمیتونه تو کانال خواب کسی دیگه ای بره. پس از همین الان تمرین کنید. زمانی میتونی که خودت توی این حرفه‌ای شده باشی و اون نگهبان کانال خواب که خودت تو هستی لباسش باید سفید و طلایی باشه. پس توی تمریناتتون سعی نکنین توی خواب کسی بخواین ورود بکنید، فعلا زوده. ببین از پایه شروع بکنین، تمرین کنین. هر تمرینی که انجام میدین، مثلا هفته‌ای 7 روز که تمرین کردین 2 روز استراحت بدین، بعد دوباره تمرین کنین، دوباره 2 روز، 7 روز دوباره 2 روز استراحت بدین به خودتون تا بدن به هر حال خودشو پیدا کنه. خیلی وقتا ناامید نشین خواهشن. ببین ته ماجرا اینه که میری کانال خوابت دیگه، خب ولی اگه بخوای بگی چی شد من 1 ماه دارم تمرین میکنم نشد،
2 ماه دارم تمرین میکنم نشد. این ناامیدی همون بسته شدن این دراز و شما رو ورود نمیدن همچین جایی. اصلا اینجا جای آدم ناامید و افسرده و اینا نیست واقعا. اصلا راتون نمیده، اون فرشته نگهبان رات نمیده. تو دیگه میگن که خدا بخواد، یعنی اصلا رو ورود نمیدن تو کانال خواب. پس این چیزا رو باید رعایت بکنید. انشالله که موفق باشین. من فردا یه فیلم 7 چاکرا و یه تمرین دیگه هم میذارم تو اون کانالا که کمک حال اینتون باشه. انشالله موفق باشین، سلامت باشین. و یه نکته دیگه، شبم که میخوابید انگشتر تو دستاتون نباشه. هرز اگه میخوایم بذاریم برای این تمرین، حالا یه روز هرزتو بذار یه روز هرزتو نذار، بستگی داره دیگه. اگه آدمی هستی که سنگین نیستی، مشکل ماورایی نداری، میتونی هرزت هم در بیاری موقع خواب. البته تو چله عقیقت نباید باشه. کسایی که عقیقن تو چله عقیقشونن هرز توشون باید باشه. دست خودتو دوست داری هرزتو در بیاری، هرزتو در نیاری. کم کم یواش یواش این اتفاق برات میفته. سعی کن آرامش رو داشته باشی. اون جمله که از خدا درخواست میکنی که خدای من میخوام همچین اتفاقی بیفته، از فرشته نگهبان بخوا کمکم بکنه و اینا، میخوام که کمکم بکنه، انشالله براتون اتفاق میفته. این از رویا گردی. تو رویاهاتون از هیچ موجودی نترسین. هر موجودی هم دیدین ذهنتون رو درگیر نکنین. این کی بود، این چی بود، این چرا چشش قرمز بود، اون چرا این شکلی بود. اصلا کاری به این چیزا نداشته باش. سعی کن اون آگاهی تو داشته باشی. همین، این مهمه. و موجودات در خواب اگر بدونن شما یک فرد آگاهی هستید، یعنی میدونی الان خوابی، تو با خواست خودت به این نقطه اومدی، خب توی بیداری گفتی و وارد این نقطه شدی، اون موجود اینو میدونه، اصلا خودش متوجه این هست. خب اگر ازش ترس نشون بدی و هی بیدار بشی، هی بگی چی بود کجا رفتم، میدونی این باعث میشه پیشرفت نکنی و در ذهنت همیشه درگیر باشه و اون موجود هم بدونه تو ازش آگاهی نداری، ازش میترسی. حالا یه کم میفته دنبالت، یه شکلی که در میاره، میدونی میترسونتتون، چون میگه طرف اصلا به راحتی گول میخوره. خیلی. و یک چیزی که من بهتون پیشنهاد میدم، اگر وارد کانال خوابتون شدید، اولین مسئله رو که میخواین چک بکنین، ترس و استرستون رو چک بکنید که ببینید اصلا حتی بخش ترس و استرس خیلی خیلی زیاده. حالا مثل خیلی چیزای دیگه نیست، خیلی زیاده. یه چیزایی به شما نشون میدن خودت هم تعجب میکنی. مثلا بهت میگه آقا اینجا چرا تو این تاریخ از سنت نشونت میده، اونجا تو این تاریخ تو این اتفاق شما خودت شاد نگه نداشتی. چون شاد نبودی این ریشه کرده اومده 10 سال پیش، 20 سال بعد، 10 سال بعد شده یه استرس خیلی زیاد، شده یه ترس خیلی زیاد. ریشهش از اون تاریخه. قشنگ بهت نشون میدن، قشنگ اصلا نشون میدن که نه خودتی اصلا میبینی، اصلا اون قشنگ میشینی زندگیت رو میبینی. چیز جالبیه. انشالله که همه بتونن انجامش بدن، همه بتونن بهش برسن با هم تمرینات ساده‌ای که گفتیم. انشالله موفق باشین، همیشه شاد و سلامت هم باشین. ببین دوستان، حالا من نمیدونم یه پست بذارم یه پست دیگه بذارم که سوالاتتون رو زیر اون بپرسین، چون اکثر سوالات تکراری شده. حالا مثلا من چک میکنم اکثرا تکراریه. خب شخص درگیری ماورایی داره، خودش هم میدونه درگیر ماورایی دیگه، باید یه ابطال سحر انجام بده. یا مثلا سوالا یکم تخصصی رو تو ماورا انجام نمیشه که من جوابتون رو بدم، بتونم مثلا یه کلیپ فقط سر اون پر بکنم. به هر حال اگر دوست دارین، یعنی تعداد بیشتری میخواین که فردا شب من یه پست بذارم که پرسش و پاسخ ها، همین سوالاتی که دارین و دیگه جدیدا رو زیر اون بپرسید، چون خیلی ها دیگه نمیدونن کجا. اگه دوست دارین، اگه نه که باز زیر همون پست قبلی رو میرم چک میکنم، یکی یکی سوالات رو جواب میدم. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، سلامت باشین. حین خوابیدن ترس و استرس نداشته باشین. دم و بازدم حتما انجام بدین، از خداوند حتما بخواهید که همچین اتفاقی براتون بیفته اگه دوست دارید، و آرامش خودتون رو حفظ کنین. حین خواب داره چشماتون سنگی میشه، ذکر یا سبح القدوس رب الملائکه و روح اینو بگین. اگه براتون سخته
فقط ذکر یا نور رو بگید، چیزی بهش اضاف نکنین. یا نور یا نور یا نور، اینو بگین. هم حاله بدن بازسازی میشه، هم سبک میشین، راحت میتونین این تجربه رو به دست بیارید. انشالله موفق باشین. و یه خواهشی که دارم، تمرینات رو انجام بدیم بعد برین تو کانال خوابتون. یهو نخوایم ببینی آینده ببینی، گذشته ببینی، این چیزا رو ببینی. اینا فقط ببین امکان داره توی یه حرکتی انجام بدی اصلا دیگه رود ببندن، نذارن دیگه اصلا آینده رو ببینی، نذارن حتی گذشته تو ببینی، نذارن خیلی مسائل تو بدونی. پس هرچی هم میبینین لطفا برای کسی تعریف نکنید. اگر کسی کانال خوابش رو به کانال خواب رسید توی کامنت های بذاره که من ببینم، بگه آقا من رسیدم به اون نقطه، همین دیگه، نمیخواد چیزی تعریف کنه. انشالله موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. همیشه شاد، پیروز، سلامت و تندرست باشید. یا علی.